سلام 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 بچه های عزیزم، وقتتون بخیر باشه. خب سلام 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 بر همه بچه های گلم. روز چهارشنبه اول تیر ماه، عصر روز چهارشنبه اول تیر ماه، ساعت 7 عصر داریم پنجمین همایش جنبندی ریاضیات و کنار بچه های گلم، دختر خانوم های عزیز، آقا پسر های گل در سطح ایران برگزار می کنیم. امیدوارم هر جا باشید صحت و سلامت جسمی و روحی همراه شما باشه و قربون همتون برم از اظهار لطف همه بچه هایی که به من دارن. کلی سپاس دارم از شما. امیدوارم که بهترین ها نصیب شما بشه. ببینید بچه ها، من یه جمله‌ای می‌خواستم برای روز آخر همایش روز جمعه بیان کنم، اما این جمله رو الان می‌خوام بگم، حتما اون موقع هم برای همه بچه‌ها بیان می‌کنم. حالا دو بار بشنوید، اشکالی نداره. ببینید، شما روز کنکورتون که هفته بعد باشه، این جمله رو از من به خاطر داشته باشید. روز کنکورتون، هر چیزی که شما از صبح تا ظهر باهاش مواجه میشید قطعاً خیر مطلقه. اگر سوالیو بزنید قبلاً دیده باشید نمونشو، صحیح درست و سالم بزنید، خب این میشه خیر، این میشه خیر دیگه، سوالیو خوندید تونستید بزنید. اگر به سوالی رسیدید که مبحثشو نخونده بودید، اینم یه خیر توشه. چرا؟ من نتونستم مثلا فلان مبحث شیمی یا فیزیک یا ریاضی رو بخونم، نتونستم اون مبحث ریاضی رو، نتونستم به هر دلیلی، رسیدم به سوالش نزدم، اونم خیره. چرا؟ چون اون سوال داره به شما وقتی و هدیه میده که با خیال راحت به سوالایی که تونستید، به سوالایی که بلدید میتونید اختصاص بدید. پس بچه ها، اگر من سوالی و نمونش رو دیده بودم میزنم، میشه خیر. مبحثی رو نخوندم، بازم میشه خیر، چون به من داره زمانی رو هدیه میده که اون زمان خیلی برام مهمه. قرار بوده سوالی رو 1 دقیقه‌ای بزنم، حالا 2 دقیقه‌ای میزنم. پس با این ذهنیت برید سر کنکور هفته بعد و با آرامش گمان کنید. و واقعا هم همینه، هر چیزی که قرار اتفاق بیفته برای شما خیر مطلق خواهد شد. پس با این خیریت که هر اتفاق شما خیره، وارد کنکور بشید. من جلسه آخر همایشمون قطعا توضیحات کاملتری راجع به این موضوع میدم که در مورد کنکور خودم برای شما صحبت میکنم که با چه آرامشی من کنکور خودم رو اون سالها دادم. در مورد این خیلی با هم دیگه صحبت میکنیم، به جهت اینکه واقعیت امر اینه که روز کنکور علم زیاد به دردتون نمیخوره. روز کنکور آرامش شما بیشتر مؤثره تا معلومات شما. روز کنکور آرامش شما نقش کلیدی داره. آرامش هم زمانی به دست بیاد که هر اتفاقی که احساس میکنید میفته خیریتی توشه. این خیلی کمکتون میکنه که روز کنکور با آرامش سر جلسه حاضر بشید. خب بریم سراغ اولین سوال امروزمون. امروز قراره با همدیگه هندسه مختصاتی و مقاطع مخروطی رو کار کنیم. حالا جالبه به شما بگم، اگر مقاطع مخروطی یا بچه ها یه ریزه بلد باشن، من بچه ها تو مقاطع مخروطی توضیحات خلاصه‌ایش رو امروز برای شما در کانال قرار دادم. یه ریزه بلد باشید اتفاقای خیلی خوبی میفته. یک ریزه مقاطع بلد باشید، مثلا پارامترها رو در بیزی بدونید، فرمول دایره رو بدونید، اتفاقای خوبی میفته. منم سعی میکنم امروز براتون بیشتر دوره کنم. 2 تا تست حتما از مقاطع مخروطی دارید شما، حداقل یه دونه، اما ماکسیموم 2 تا. 1-2 تا دارید. اگر هندسه مختصاتی هم بهش اضافه کنیم میشه 3 تا. پس از این درسی که امروز میخوام بگم، شما 3 تا تست خواهید داشت. 3 تا تست، بچه‌ها 3 تا تست خیلی خوبیه، خودش میشه 10%. ببینید هر روز داره به درصدامون اضافه میشه. خب بریم سراغ سوال 1. سوال کنکور بوده.
از لا مثلثی، این مربوط به سال 11 همه. خیلی راحت مریم یاد میگیری، مریم خیلی راحت یاد میگیری، با زمینه منفی نیا امروز، فقط ذهنتو مثبت کن، خیلی راحت یاد میگیری. نگاه کنید، از لا مثلثی منطبق بر سه خط به این معادلات: y به علاوه 2x مساوی 16، 2y منهای x مساوی 2 و y مساوی 0. y مساوی 0 خب یک خط افقیه، y مساوی 0 همون محور x هاست. از لا مثلثی بر این سه خط که یه دونشون از این خط ها محور x هاست منطبقن. اندازه میانه نظیر ضلع افقی مثلث در صفحه مختصات کدام است؟ سعی کنید در موارد هندسه مختصاتی یه شکل ساده ای از مسئله رسم کنید. ببینید، من اینجا اومدم محورهای مختصات رو رسم کردم، میدونم یکی از این خطوط محور x هاست، محور x هاست، این یه خطه که میشه یک ضلع مثلث. دو ضلع دیگر مثلث معادلاتشون ایناست. یکی از اون ضلع ها خطیست با شیب منفی، یکی از این اضلاع خطیست با شیب مثبت. چون این منفی x بر اونور میشه x، میشه مثبت. آقا این دوتا خط الان مثلث شما مثلثیست که داری میبینی، این مثلثه، مثلث ABC. از من چی میخوای؟ از من اندازه میانه وارد بر ضلع BC. BC افقیه دیگه، اندازه میانه. خب این واقعا کاری نداره، یعنی واقعیت هم اینه که شما میتونید اینو بچه ها با سواد سال نهم حل کنی، سوال کنکور سراسری با سواد سال نهم. اندازه میانه رو میخواد، این میانه رو میخواد، اندازه میانه یه بچه ها آمو میخواد. حالا یه خورده وسط‌تر بکشم، اندازه میانه آم رو میخواد، اینو میخواد. خب مختصات آ محل برخورد دو خطه، نقطه آ محل برخورد دو خطه. این دو خط رو معادلاشو داده، چون معادلات این دو خط رو داده، این دو خط رو قطع میدم، به راحتی نقطه آ به دست میاد. خب الان قطع بدید، خب دستگاه رو بلدید حل کنین دیگه. y به علاوه 2x مساوی 16، پایینیه رو در 2 ضرب کنید، میشه 4y منهای 2x مساوی 4. دستگاه دو معادله دو مجهول، 2x با منفی 2x میره، میشه 5 تا y مساوی 20. از اینجا ایگرگ به دست میاد 4. پس نقطه تلاقی این دو خط عرضی برابر 4 داره. طولش چیه؟ یکی از این معادلات رو انتخاب میکنی، عرض رو میذاری 4، طول به دست میاد. مثلا همین الان اینجا 2 4 تا 8 تا 8 بره اونور، 2 منهای 8 منفی 6، x به دست میاد 6. خب این خیلی راحت نقطه آ به دست اومد، میمونه نقطه M. نقطه M چیه بچه ها؟ وسط BC، میانه است دیگه، اسمش روشه، میانه، وسطه. میخوایی نقطه M رو به دست بیاری، باید نقطه C و نقطه B مختصاتش رو بدونی. نقطه A که خیلی راحت به دست اومد، نقطه B و C نقاطی هستن که الان در نقطه B نگاه کنید بچه ها، در نقطه B خیلی ساده، الان عرض من صفره، نقطه سی هم عرضش صفره. خب در این خطه، در این خطه بچه خوب گوش کنید، به جای عرض بذارم صفر، به جای عرض بذارم صفر، طول میشه منفی 2، این شد مختصات نقطه بی. در اینجا هم به جای عرض بذارم صفر، عرض، چون این نقطه عرضش صفره، عرض بذارم صفر، ایکسش به دست میاد 16، دوم میشه 8، این هم میشه مختصات نقطه سی. حالا میمونه نقطه ام. نقطه M وسط BCه، وسط دو نقطه رو سال نهم خوندید، چگونه به دست میاد؟ عرض این به علاوه عرض این تقسیم بر 2 میانگین دو عرض، طول این به علاوه طول این تقسیم بر 2 منفی 2 به علاوه 8 میشه 6 تقسیم بر 2 میشه 3. اینم نقطه M.
حالا اندازه پار خط AE میشه فاصله دو نقطه از هم، فاصله نقطه 6 و 4 از نقطه M به مختصات 3 و 0 فاصله دو نقطه از هم. هم دیگه هممون بلدیم بچه ها، AM مساوی میشه با رادیکال فاصله دو تا طول به توان دو، یعنی 6 منهای 3 به توان دو بچه ها، به علاوه 6 منهای 3 به توان دو، به علاوه تفاضل عرضها به توان دو، 4 منهای 0 به توان دو، تفاضل طولها به توان دو، تفاضل عرضها به توان دو، 6 منهای 3 3 به توان دو 9، 16 25 مساوی 5. مساوی 5. این از سوال شماره 1. بسیار راحت، بسیار راحت. فقط رسم کردیم با دو تا خط متقاطع نقطه A به دست اومد. نقاط B و C چون روی محور X ها هستن، عرضهاشون صفره، به کمک این که عرض صفره طول به دست اومد دیگه بقیه‌اش هم راحت. فاصله دو نقطه هستن. پس سوال 1 شد گزینه 2. گفتم این سوال راهنماییه برای سال نمیدونم نهمه. خب اگر رسم نمی کردیم بچه ها باید ذهنی اینو اگر رسم نمی کردیم بعد میگفتیم خب این یه خط این یه خط همدیگر رو در این نقطه قطع میکنن، یعنی همین مراحل باید ذهنی میرفتی، خب یه خورده سخت بود دیگه. خب بله، این سوال کنکور 99 بچه ها، 99. بریم سراغ سوال 2. سوال 2 سوال کنکور بوده، سال دو هم سال کنکور سراسری بوده و پرتکرار، کنکور پرتکرار. عرض کردم سوالی که بسیار تکرار شده، دایره از دو نقطه 0 و 1 و 3 و 0 گذشته. خوب گوش کنید، دایره ای داریم از دو نقطه مثلا 0 و 1، مثلا 0 و 1 و 3 و 0، مثلا 3 و 0 اینجاست، مثلا همینطوری 3 و 0 A B گذشته، دایره ای از این دو نقطه گذشته 0 و 1 و 3 و 0. بازم این مربوط به راهنمایی سال نهم واقعا. معادله قطر یک دایره اینه، قطر دایره ایگرگ مساوی ایکس منهای 2. این قطر ایگرگ مساوی ایکس منهای 2 معادله قطر دایره است. خب بچه های من، قطر دایره حتما از مرکز میگذره، همه قطرها از مرکز میگذرن. پس اگر من مثلا طول مرکز و آلفا داشته باشم، اینم قطر، مگر نه اینکه قطر از مرکز میگذره، طول مرکز و آلفا داشته باشم، آلفا منهای 2 میشه عرض مرکز، آلفا منهای 2 میشه عرض مرکز، هر قطری از مرکز میگذره. خب آقا راحت، خب چی میخوای از من؟ گفته با این ویژگی، این سوال کنکور بوده، دو تا نقطه رو محیط دایره رو من بهت دادم، 0 و 1 رو دادم رو دایره است، 3 و 0 رو دادم رو دایره است، قطرم دادم، شعاع این دایره رو ازت میخوام. بچه ها واضحه که شعاع میتونه فاصله بی سی باشه، این شعاع میتونه فاصله آسی باشه. خب فرقی نمیکنه، این دوتا یکی هن، چه شما آسی رو انتخاب کنین چه شما بی سی رو انتخاب کنین، به عنوان شعاع یکیه. پس میگم بچه ها آسی برابر است با بی سی. ببین اصلا ابتدایی دارم درس میدم، آسی برابر بی سی. فاصله دو نقطه از هم چگونه به دست میومد؟ فاصله دو نقطه از هم رادیکال فاصله نقطه سی از آ، آلفا منهای 3 به توان 2، آلفا منهای 3 به توان 2، به علاوه آلفا منهای 2 منهای 0 به توان 2، آلفا منهای 2 منهای 0 به توان 2. این شد فاصله دو نقطه از هم. همین فاصله برابر است با فاصله بی سی بچا، فاصله بی سی میشه آلفا منهای 0 به توان 2، تفاضل طول ها به توان 2، تفاضل عرض ها به توان 2، آلفا منهای 2 منهای 1، آلفا منهای 2 منهای 1 میشه آلفا منهای 3 به توان 2. فاصله دو نقطه از هم، فاصله دو نقطه از هم، هر کدوم هم شعاع هستن. عبارت رادیکال ها به جهت برابر بودن فرجه هاشون، پس زیر رادیکال ها ما هم برابر میشن. پس آلفا منهای 3 به توان 2 به علاوه
آلفا منهای دو به توان دو مساوی آلفا به توان دو به علاوه آلفا منهای سه به توان دو. برابری عبارت زیر رادیکال، چون فرجه‌هاشون برابرن. این عبارت کلن با عبارت سمت راست میره. بعدش بیا اینو باز کن، بگو آلفا دو منهای چار آلفا به علاوه چار، باز کردم اونورم آلفا دو داری. ضمن اینکه آلفا دو با آلفا دو میره، راحت آلفا از این تساوی به دست میاد. چهار مساویه منفی چار آلفا، بره اون برای تساوی میشه چار آلفا، آلفا به دست میاد یک، آلفا میشه یک. الان نگاه کن آلفا شد یک، پس بلا فاصله مرکز شما مختصاتش مشخص میشه. آلفا رو بذاری یک، یک منهای دو میشه منفی یک. پس بچه ها یک منهای دو شد منفی یک، اینم شد مرکز دایره. حالا چی میخوای از من؟ طول شعاع رو میخواد. طول شعاع میتونه حالا فاصله آسی باشه، میتونه فاصله بی سی باشه، دیگه فرقی نمیکنه، چون جفتشو داری، هم آسی و بلدی هم بی سی و بلدی. سی هم که مختصاتش معلومه شده یک و منفی یک. مثلا بیا با بی برو. بی مختصاتش مگه صفر و یک نبود؟ خب کجا؟ اینجا، اینجا بودیم. بی مختصاتش صفر و یک مگه نبود؟ صفر و یک حالا سی هم که شد یک و منفی یک. بیا اینجا یک و منفی یک، سی هم شد یک و منفی یک، یک و منفی یک. پس شا میتونه این فاصله این دوتا نقطه باشه، بشه رادیکال صفر منهای یک به توان دو، یک منهای من، اشتباه محاسباتی نکنیم، یک منهای منفی یک به توان دو، اشتباه محاسباتی نکنیم، دو به توان دو چار با یک میشه پنج، میشه رادیکال پنج. اینجا اشتباه محاسباتی نکنید. حالا فرقی هم نمی کنه بچه ها، فاصله بی سی رو برید یا فاصله آسی. پس جواب من شد گزینه سه، رادیکال پنج. جان دلم، ببینید کار خاصی انجام ندادم. من اینجا چیکار کردم بچه ها؟ محاسبات رو انجام دادم. رادیکال ها رفتن، این با این رفت، این با این، اینم به توان دو رسوندم، اینم آلفا دو، آلفا دو با آلفا دو رفت. از اینجا این تساوی خیلی راحت به تو آلفا رو داد دیگه، اینجا هم آلفا رو داد. آلفا که به دست اومد مرکز طولش بشه یک یک منهای یک، بله طولش بشه یک یک منهای دو هم میشه منفی یک، بقیهش راحت. ببین چقدر راحت، چقدر راحت. این سوال کنکور بوده. محمد رضای من، شما پرستار بودی درسته؟ پرستار دیشب، درست میگم یا نه؟ خوی آقای محمد رضا تا آخر زنگ همراه ما باش، بعدش برای من بفرست ببین امروز چه اتفاقی افتاد. این چقدر زیبا همه رو همینطوری یاد میگیرید. بریم سراغ سوال بعدی. بچه ها نقطه آ به مختصات دو و سه رأس یک مربع. یک نقطه ای که بچه ها هم خیلی از بچه ها اونایی که امسال هم امتحان نهایی دادن و تو کنکور تو امتحان نهاییشون هم اومد اینه. بچه ها فاصله نقطه از خط رو باید بدونی. فاصله نقطه از خط رو من امروز تو جزوه برای شما خلاصه شو دادم. حالا ممکنه دانش آموز بگه آقا من یه بار دیگه میشه بگید؟ باشه آقا، این خطه، این خط رو معادله شو مینویسم آ ایکس به علاوه ب ایگرگ به علاوه سی مساویه صفر. یه نقطه هم داری به مختصات ایکس آ ایگرگ آ، ایکس آ خیلی استفاده میشه بچه ها. معادله فاصله نقطه از خط خیلی استفاده میشه بچه ها. حالا از تو چی میخوان؟ فاصله نقطه از خط. فاصله نقطه از خط که همون فاصله عموده. امروز حتما ببین چی دارم میگم، اینا خیلی پرتکراره. فاصله نقطه از خط اگر با دی نمایش داده بشه به این صورت محاسبه میشه، دی مساوی قدر مطلق خط کسری. چرا قدر مطلق؟ چون فاصله منفی نمیشه دیگه، فاصله این نقطه تا این خط که منفی نیست. یه بار میگم روان، که امیدوارم همینجا یاد بگیری. شما خط رو شروع کنید به نوشتن، میگید آ رو مینویسید، به طول میرسید طول نقطه آ رو بذارید، پس میشه آ ایکس آ. ادامه بدید. خط رو دارم مینویسم، دارم خط رو مینویسم، برسیدم به رو مینویسم، به ایگرگ رسیدم، ایگرگ آ رو بذارم. پس دارید خط رو می نویسید، هر جا به ایکس رسیدید ایکس آ، به ایگرگ رسیدید ایگرگ آ. ادامه بدید به علاوه سی. در مخرج میشه رادیکال.
ضریب x که a باشه به توان 2 ضریب y که b باشه به توان 2. آقا این شد فاصله نقطه از خط. فاصله نقطه از خط. پس خط رو می نویسید، به طول رسیدید، طول a به عرض رسیدید، عرض a رو میذارید، مخرجم رادیکال a2 علاوه b2. این شد فاصله نقطه از خط. اینو به عنوان یادآوری قبلا هم گفته بودم، یعنی گفته بودم که تو خلاصه ها براتون آورده بودم. حالا بریم سراغ این سوال. گفته نقطه آ رأس یک مربعه. یک مربع دارید، نقطه آ مثلا اینجاست، رأس مربع به مختصات 2 و 3. آقا یه مربع دارید رأسش 2 و 3، قطر مربع. آقا این قطر مربع معادلش اینه 2x منهای y به علاوه 4 مساوی 0. معادلش اینه 2x منهای y به علاوه 4 مساوی 0. حالا گفته مساحت s، مساحت این مربع رو برای اون حساب کنید. میگیم چه کاریه؟ ما اگر بتونیم فاصله نقطه از خط رو به دست بیاریم، در حقیقت تونستیم قطر، نه نصف قطر رو داشته باشیم. شما اول فاصله نقطه از خط رو برید به دست بیارید. فاصله نقطه از خط، فاصله نقطه از خط دی مساوی قدر مطلق خط کسری. قشنگ همراه من باش، همراه من باش، چشما باز، منو گم نکنی، منو گم نکنی. به ایکس رسیدی، خط رو می نویسی، به ایکس رسیدی، 2 رو میذاری، 2 دوتا 4 تا. منهای به ایگرگ رسیدی، 3 رو میذاری، میشه 3. ادامه بده، خط رو ادامه بده، به علاوه 4 نیس، ادامه بده. رادیکال ضریب x به توان 2 ضریب y به توان 2، ضریب x 2 به توان 2 ضریب y منفی 1 به توان 2. 4 منهای 3 میشه 1، 1 و 4 میشه 5، پس میشه 5 به روی رادیکال 5. چی شد 5 به روی رادیکال 5؟ این قطعه شد 5 به روی رادیکال 5. پس میتونم نتیجه بگیرم قطر مربع، قطر مربع میشه 2 تا از اینا، چون این نصف بشه فاصله نقطه از خط، میشه 2 تا 5 ضرب در 5 به روی رادیکال 5، 2 تا از اینا، 2 تا از اینا، پس میشه اینم اندازه قطر. حالا آفرین، مربع خودش لوزیه، مربع یک نوع لوزیه. بچه ها لوزی مساحتش چگونه به دست میومد؟ ضرب 2 قطر تقسیم بر 2، حاصل ضرب 2 قطر تقسیم بر 2 میشد مساحت لوزی. اینم مربع هم یه نوع لوزیه دیگه. پس 2 قطر رو ضرب کنید، 1 قطر 2 ضرب در 5 به روی رادیکال 5. قطر دیگه هم دوباره همینه دیگه، 2 ضرب در 5 به روی رادیکال 5. ببین 2 تا قطر رو ضرب در 1/2، پس میشه نصف ضرب 2 قطر، نصف ضرب 2 قطر، قطر شده این نصف ضرب 2 قطر. سال چهارم ابتدایی. حالا حساب کنیم، رادیکال 5 در رادیکال 5 5، 5 با 5 میره، این 2 هم با این 2 میره، چی مون؟ 2 5 تا 10 تا داریم تو گزینه ها بچه ها. 3 آره گزینه 3، سال 3 شو گزینه 3، 10 ضرب 2 قطر تقسیم 1 2. حالا مثل لوزی بهش نگاه کردین دیگه، مثل لوزی، لوزی مساحتش چی میشه؟ ضرب 2 قطر تقسیم بر 2 دیگه. ببین آروم آروم دارم بهتون میگم، با سینوس هم میشه رفت. چرا؟ چون سینوس میشه، آخه مربع هم یه نوع متوازی الاضلاع دیگه، میشه 1/2 ضرب 2 قطر در سینوس زاویه بین سینوس 90 درجه هم میشه 1 دیگه. آفری امیر حسین، پس اون هم میشه راحت با ضرب 2 قطر رفت. بریم سراغ سوال بعدی. سوال بعدی بچه، یه چیزی بهتون بگم اول کار، یه چیزی بهتون اول کار بگم، با مساحت مربع میتونید حساب کنید، اما چه کاریه؟ من برم با فیثاغورس اینو دارم، با فیثاغورس اینو به دست بیارم بگم این ضرب در خودش، خب این که میشه ابتدایی، اما اشکالی نداره، اشکالی نداره، میشه رفت، ولی این کارو نمی کنیم. بله با مربع میشه رفت. بچه ها یه چیزی بهتون بگم اول کاری، ببینید بچه های گلم، نگاه کنید اینو اینجا به عنوان یادآوری بگم بهتون، یادآوری بچه ها چی رو میخوای آقا یادآوری کنی؟ یادآوری
یادآوری کنم براتون، همین امروز اینجا یاد بگیر، حتی اگر قبلا نخوندی، حتی اگر مقاطع رو گذاشتی کنار، همینجا یاد بگیر. نگاه کنید، معادله دایره اینه: x2 به علاوه y2 به علاوه ax به علاوه by به علاوه c مساوی 0. این معادله باز شده دایره است، معادله باز شده دایره. ببین، چیزی که من میگم چیزی که 30 سال پیش یاد گرفتیم، خودمون قدما به ما یاد میدادن. چیزی که من میگم و تو کتابای درسی ننوشتن، چیزی که من میگم و معلمای کنکور عموما نمیگن، من ندیدم کسی بگه. چیزی که من میگم و خوب گوش کنید بچه ها، x رو بله به y دو بله به ax بله به by بله، چون ما خیلی قدیمی هستیم. گفتم عقبه ما برمیگره به 30 سال پیش، 3 دهه پیش. دایره مرکز داره به طول آلفا به عرض بتا، دایره مرکز داره. مرکز دایره به راحتی ذهنی قابل به دست آوردنه. فاطمه درسته، میتونیم مشتق بگیریم و راحت تر از اون اینه: ضریب ایکس آ تقسیم بر 2 کن، یه منفی بذار بغلش. ضریب ایگرگ ب تقسیم بر 2 کن، یه منفی بذار بغلش. این میشه مرکز دایره، خیلی راحت به دست میاد. ضریب x تقسیم بر 2 یه منفی، ضریب y تقسیم بر 2 یه منفی. خب این خیلی راحته. مثلا الان در این دایره گفته x به توان 2 به علاوه y به توان 2 منهای 2x به علاوه 4y به علاوه 3 مساوی 0. مثلا تو این دایره نگاه کنید، مرکز ما طولش ضریب x تقسیم بر 2 یه منفی بذار پشتش، جواب میشه 1. ضریب y تقسیم بر 2 یه منفی بذار پشتش میشه منفی 2. این میشه مختصات مرکز. دیگه ذهنی میتونیم بگیم. حالا بریم، بله تو جزوه خلاصه هستش، تو جزوه خلاصه اینا هستش. حالا بریم سراغ شعاع. شعاع دایره چیزیست که من به شما میگم واقعا همینو یاد بگیرید، همینو یاد بگیرید، همینو. آلفایی که به دست اومد، اون طول به دست اومد، به توان 2 برسون، همینو یاد بگیرید. بتایی که به دست اومد، به توان 2 برسون. منهای سی کن، تمام. منهای سی، این سیه میبینی اینجا، این سی، منهای سی کن، تمام. آلفا 2 به علاوه بتا 2 منهای سی، اینو، همین. هیچی دیگه یاد نگیرید، آلفا 2 به علاوه بتا. آلفا دو بله بتا دو منهای سی. بریم حالا سراغ سواله. الان آلفا چیز شعاع، شعاع اینطوری به دست میاد. رادیکال آلفای به دست اومده 1 به توان 2، بتای به دست اومده منفی 2، عرض به دست منفی 2 به توان 2، منهای سی، منهای الان عدد ثابت من 3ه، اینم منهای سی شد. رادیکال 1 4 5 منهای 3 2، اینم شد شعاع دایره. متوجه شدید؟ نه، برای همین میگم نگاه کنید بچه‌ها، این چیزی که من به شما میگم، برای الان یکی از دوستامون گفته محدثه، اون 4C تو کتابتون نوشته، بعدش هم 1/4 رادیکال فلان، اونا رو بریزید دور دیگه. من همین اول گفتم اونا رو بریزید دور. اینی که ما یاد گرفتیم به شما داریم یاد میدیم خیلی راحت تره. نگاه کنید الان خیلی راحت‌تر نبود بچه‌ها؟ خیلی راحت‌تر. آلفایی که به دست اومده به توان 2، بتایی که به دست اومده به توان 2، منهای سی، خیلی راحته. همین رو یاد بگیر. کتاب درسی اینو نگفته. خیلی راحته. خب بریم سراغ الان داستان ما. گفته یه خط داریم به معادله x به علاوه y به علاوه m مساوی 0. یه خط داریم. این خطه بر این دایره چیه بچه ها؟ مماسه. ببین مماسه. حالا بیایم اینجا. یه شکل خیلی ساده ای رسم میکنیم. این یه شکل خیلی ساده. یه خط داریم بر دایره مماسه. کدوم خط؟ این خطه. مثلا تصور کنین خطه اینه. خوب گوش کنین. این خطه بر دایره مماسه.
الان بچهای گلم که دارید، چه تو آپارات چه اینجا دارید نگاه میکنید منو، خب ببین خیلی راحته. خطی که بر دایره مماس باشه نتیجه میگیریم فاصله مرکز ما تا خط برابر است با شعاع دیگه. این که خیلی راحته، فاصله نقطه تا خط میشه شعاع. همه رو هم داریم، همه رو داریم. مرکز ما 1 و -2، فاصله نقطه تا خط شعاعی میشه که داریم رادیکال 2. این هم که داریم رادیکال 2. خط هم که داریم، معادله خط کو؟ x به علاوه y به علاوه m. معادله خط هم که اینه، x به علاوه y به علاوه m مساوی 0. خب بزن زنگو، تموم شد رفت دیگه. خب بزن زنگ تموم بشه بره. خب بریم چیکار کنیم؟ فاصله نقطه از خط. بریم بچه، فاصله نقطه از خط، این فاصله برابر است با رادیکال 2 مساوی قدر مطلقه. آقا به ما گفت چی گفت؟ آقا به ما گفت هرگاه فاصله نقطه از خط خاصی، برو از اینجا شروع کن، به طول رسیدی طول نقطه رو بذار 1، برو جلو. به عرض رسیدی عرض نقطه رو بذار -2، برو جلو نیست به علاوه ام. آقا به ما گفت در مخرج می نویسی رادیکال ضریب x به توان 2 1، ضریب y به توان 2 1. بابا سوال کنکور رو دارم برات حل می کنم. فاصله نقطه از خط، حالا 1 و 1 2، رادیکال 2 در رادیکال 2 2، رادیکال 2 در رادیکال 2 2، قدر مطلق m، m 1 -2 -1. و سلام، از اینجا دو حالت داری، یا m منهای 1 به دست میاد 2، از اینجا m به دست میاد 3، از اینجا m به دست میاد -1. پس میشه به ازای m -1 یا 3، -1 یا 3، -1 یا 3. خب کدوم گزینه -1 یا 3 داریم تو گزینه ها؟ بله -1 یا 3. ببین چقدر ساده است. پس بچه ها نگاه کنید، فاصله نقطه از خط، تا دلت بخواد در کنکور این فاصله نقطه از خط اومده، تا دلت بخواد اومده. خب یادش بگیریم، معادله دایره رو یاد گرفتی. معادله دایره بچه ها، شکل باز شده معادله دایره بسیار راحت میشه نوشت. معادله دایره شکل باز شدهش، مرکزش یه بار دیگه، ضریب x تقسیم بر 2 -، ضریب y تقسیم بر 2 -، شعاع دایره، طول به دست آمده به توان 2، عرض به دست آمده به توان 2 منهای 3. تمام، تمام. بچه ها امروز مقاطع رو یاد میگیرید، اونهایی که قرار بوده مقاطع رو بذارن کنار، خلاصه های منو بخونید. امروز درس امروز منو، فیلم منو یه بار دو بار نگاه کنید. حیف، دو تا تستشو میزنید، دو تا تستشو میزنید، مقاطع رو رها نکنید، حیف. خب بریم سراغ یه مطلب دیگه. اینم دو سه بار دو تا تست میاد در کنکور دیگه، دو سه بار اینم در کنکور اومده. من چون دیدم هفته گذشته، گوش کنید بچه‌های گلم، من چون دیدم هفته گذشته سنجش دوباره همچین سوالیو داد، دوباره من آوردم. پس بچه‌ها چندین بار در کنکور اومده، سنجش هم دو هفته قبل آورد. توی کانال چیز هستش بچه‌های گلم، توی کانال خودم تلگرام خودمون هستش. خب بچه‌ها الان نگاه کنید، ما طبق برنامه ریحانه جان فردا قراره تابه درس بدیم و جمعه آخرین جلسه همایش ماست که به هندسه اختصاص داره. طبق برنامه فردا قراره تابه درس بدیم، تابه جمع‌بندی کنیم درس که نه. مساحت یک مثلثی که سه تا رأسشو داشته باشی، سه تا رأسشو داشته باشی اینطوری به دست میاد مساحت یک مثلث. اس مساویه، خوب گوش کنید، اس مساویه 1/2 قدر مطلقه. مساحت مثلثی که سه تا رأسش مشخصه، A B C مشخصه، S مساوی 1/2 قدر مطلقه. بچرخ بچه ها، اینطوری بچرخید، خلاف جهت عقربه‌های ساعت بچرخید، اینطوری بچرخید. شروع کنید از اول، X A رو بگید. آقا نمیشه X B رو بگیم؟ X B رو بگید، فرقی نمیکنه. ایکس آ رو بگید، بچرخ. ایکس آ رو گفتی، بچرخ بچرخ بچرخ
بگو ایگرگ به منهای ایگرگ سی. بله بگه ایکس آ تموم شد، برو نوبت ایکس ب. ایکس ب رو بگو حالا بچرخ. ایکس ب رو گفتی بچرخ بچرخ. ایگرگ سی منهای ایگرگ آ. بله بگه تو هم گفتی نوبت به چی رسید؟ ایکس سی. ایکس سی رو بنویس. ایکس سی بچرخ بچرخ. ایگرگ آ منهای ایگرگ بی. این چرخیدن قدر مطلقت هم ببند. این چرخیدن نبود اذیت می شدم. پس دقت شد در چه چکار؟ اصلا ترس نداره. نگاه کن یک دوم قدر مطلقه. فقط چرخش یادت باشه. ایکس آ رو نوشتی بچرخ. ایگرگ به منهای ایگرگ سی بچرخ. ایکس ب بچرخ. ایگرگ سی منهای ایگرگ آ. خب ایکس سی بچرخ. ایگرگ آ من. سه تا طول بعد بنویسید. این سه تا قسمته. این یه قسمت. یه طول با دو تا عرض چرخشی. یه طول با دو تا عرض چرخشی، یه طول با دو تا عرض چرخشی. پس سه قسمته. برای همین گفتم فرقی نمی‌کنه کدوم طول‌ها رو بنویسی. الان من این کارو اینجا انجام میدم. اینجا رو انجام میدم. بکن بچه‌ها. بچرخ. خب، نیا کنید اسم مساوی یک دومه. دو رو میگم، دو رو میگم. طول نقطه دو. طول نقطه آ. بچرخ. صفر منهای دو. بله بگه. خب برو کنار. سه رو گفتم. نوبت تو رسید. سه رو گفتم. بچرخ. سه رو گفتم. عرض. دو منهای پنج. بله بگه. طول تو رو گفتم. طول تو رو گفتم. طول این صفر. خب صفر هم دیگه هرچی شد دیگه فرقی نمی کنه. صفر دیگه فرقی نمی کنه. ضرب در هر چیزی میشه صفر. ببین چرخشه مهمه کدوم منهای کدوم ها. فاطمه سعادت مهمه. ببین گفتم سه رو گفتی اینطوری میچرخی، دو منهای پنج اینطوری میچرخی، چون اینطوری بچرخی جواب من دو منهای پنج با پنج منهای دو فرق میکنه. خب حالا اس مساوی یک دوم قدر مطلقه. دو دو تا چهار تا. دو منهای پنج منفی سه. سه سه تا نه تا منفی نه میشه یک دوم قدر مطلق منفی سیزده. قدر مطلق منفی 13 میشه 13. 13 دوم میشه 6 و نیم. داریم تو گزینه ها. بله. گزینه یک. ببین چقدر زیبا. خیلی راحت. مرسی عزیزم. ببین خیلی راحت. هم سوال سنجش بوده، هم سوال کنکور بوده. چون سنجش دو هفته پیش داده بود من گفتم که حتما این سوال دوباره بیارم. کنکورم بوده. بعد بریم سراغ سوال بعدی. دو ضلع مقابل یک مربع. بازم سوال پرتکراریه. سوال بعدی بچه ها. سوال شماره 6 پرتکرار بوده. دو ضلع مقابل یک مربع دو خط به معادلات فلانه. این سر یک کوچولو باید زمان ببره. این یه خود زمان بره. اما ما با خیال راحت چون آقا داریم قشنگ با آرامش یاد میگیریم. قشنگ اصلا نگران نباش. این یه خط، اینم یه خط. چون اینا دو ضلع مقابل مربع هستن، دو ضلع مقابل، پس حتما دو خط موازی همن. یک مربع رو دارید اینا. بله اینا این ضلع و این ضلع دو ضلع مقابل. پس بچه‌ها دو ضلع مقابل حتما در مربع با هم موازی هست. اول از همه بریم امو به دست بیاریم. ام امو به دست بیاریم به جهت موازی بودن. پس شیب هاشون با هم برابره. شیب خط همیشه اینطوری به دست میاد. بچه‌ها اینجا نگاه کنید. شیب خط در معادله ix به علاوه به y به علاوه c مساوی 0. میخوای سال نهمتو زنده کنم برات. شیب مگه مشتق نبود؟ خب مشتق بگید. مشتق ix میشه a. مشتق به y میشه به y پریم مساوی 0. به y پریم مساوی منفی a. عارف اون وقت ایگرگ پریم که الان شیب باشه
میشه منفی آ به او. سال نهمت زنده شد. ایگرگ پری میشه منفی آ به او. شیب خط میشه منفی آ به او. منفی منفی آ به او. آ به او. همون مشتق خودمونه. منفی آ به او. منفی آ به او. منفی آ به او. بیایم اینجا. شیب تو چیه؟ منفیه. آ ام منهای یک به اوم سه شیب این خط. حالا من اینو شیب بنویسم با اون امه اشتباه نشه، همون فارسی بنویسم شیب. شیب این خطه چیه؟ شیب این خطه چیه؟ شیب این خطه منفیه. آ به اوم. آ ضریب ایکس، به هم که ضریب ایگره. خب اینا باید با هم چی باشن؟ برابر باشن. چرا؟ چون دو خط موازی هست. پس نتیجه گرفتم منفی ام منهای یک سوم باید برابر باشه با منفی دو اموم. منفی با منفی میره. یه طرف وسط این کن. میشه ام به توان دو منهای ام مساوی شیش. شیشم بیاد این ور مساوی صفر. بچه تو محاسباتیم دیگه. منفی با منفی میره. ام دو به علاوه ام مساوی شیش. شیشم رفتون بر. تجزیه میکنم ام منهای 3 ام به علاوه 2 مساوی 0. دو تا ام به دست میاد. جمعشون منفی 1 ضربشون منفی 2 تا ام به دست میاد. ام 3 ام منفی 2. خوب گوش کنید. ام اگر 3 باشه، ام اگر 3 باشه، شاید هم ام منفی 2 باشه. شاید هم ام منفی 2 باشه. دو تا ام به دست میاد. اگر ام بشه 3، ام بشه 3، امو بذارید 3، 3 منهای 1 2 ایکس، ام 3 به علاوه 3 ایگرگ منهای 5 مساوی 0. اگر ام 3 باشه، ام اگر 3 باشه میشه 2 ایکس به علاوه ام 3 باشه 3 ایگرگ منهای 2 مساوی 0. دورم آوردیم این بر. الان دو خط موازی هست. نگاه کنید، ضرایب ایکس و ایگرگ دقیقا مثل همه موازی هست. حالا میریم سراغ بچه‌ها، میریم سراغ فاصله دو خط موازی. فاصله دو خط موازی توی جزوه امروز برات فرستادم. فاصله دو خط موازی چگونه به دست میاد؟ فاصله دو خط موازی بچه‌ها، فاصله دو خط موازی امروز تو جزوه خلاصه‌شو بهت دادم. فاصله دو خط موازی میشه خط کسری سی منهای سپریم رادیکال آدو علاوه بدو. امروز بهت دادم اینو، سی منهای سپریم رادیکال آدو علاوه بدو. برگردم اینجا، تو جزوه بود دیگه. امروز فاصله دو خط موازی میشه قدر مطلقه سی منهای سپریم منفی 5 به روی رادیکال آدو علاوه بدو. آدو 4 بدو 9 مساوی است با منفی 5 به علاوه 2 میشه منفی 3 قدر مستقش 3، 3 به روی رادیکال 13. حالا مساحت این مربع رو میخواد. مساحت مربع این فاصله، یعنی فاصله دو خط موازی شد 3 به روی رادیکال 13. یعنی این ضلع رو داری؟ خب مساحت میشه یک ضلع ضرب در خودش، یعنی این ضرب در خودش به توان 2 برسه، اون میشه 9 13. این میشه مساحت مربع، یک ضلع ضرب در خودش. فرقی نداره کدوم سی کدوم سپریم باشه، چون داخل قدر مطلقه. فرقی نداره کدوم سی کدوم سپریم باشه، داخل قدر مطلقه. الان 9 13 همو تو گزینه ها نمیبینم. دو تا مخرج 13 دارم که نه 9 13 هم نیست. برای همین گفته کدام میتواند باشد. پس ما یه دونه دیگه هم داریم. بله ام منفی 2 هم داریم. حالا بریم سراغ ام منفی 2. گفتم یه مقدار سوال زمان بره. ام منفی 2 رو چک کنیم. به جای ام بذارید منفی 2، به جای ام بذارید منفی 2 منفی 1 میشه منفی 3. به جای ام بذارید منفی 2 به علاوه 3 ایگرگ منهای 5 مساوی 0. به جای ام بذارید منفی 2، به جای ام بذارم منفی 2، 2 ایکس منهای 2 ایگرگ، 2 ایکس منهای 2 ایگرگ مساوی 2، که حالا من 2 هم آوردم این ور شد منفی 2. الان این دو خط ظاهر امر. پس بچه ها دو تا ام به دست من، یکی 3 یکی منفی 2. من به جای ام گذاشتم منفی 2، 3 گذاشتم، درست بود، تو گزینه ها نبود. خب
تو معادله دو تا ام به دست اومد دیگه، یک ام سه شد، یک ام منفی دو دیگه، یه ام سه یک ام منفی دو. خب بیایم اینجا، ظاهر امنی که این دو تا خط با هم موازی نیستن، ولی اگر شما بیاید اینجا همه رو تقسیم بر سه کنید، منفی سه کنید، که همه تقسیم بر منفی سه کن میشه x، تقسیم بر منفی سه کن میشه منفی y، تقسیم بر منفی سه کن میشه مثبت 5 سوم. حالا اینم تقسیم بر دو کن میشه x، تقسیم بر دو کن میشه y، تقسیم بر دو کن میشه منفی y. حالا نگاه کنید کاملا با هم موازی شدن، تو قیافه هم با هم موازی، چون شیباشون برابرن. حالا نگاه کنید فاصله دو خط موازی، فاصله دو خط موازی میشه دی مساوی قدر مطلقه سی منهای سپریم پنج سوم منهای سپریم منهای منفی یک. اشتباه محاسباتی نکنیم، به روی رادیکال ضریب ایکس به توان دو ضریب ایگرگ به توان دو مساوی میشه با سه با پنج میشه هشت، هشت به روی این سه بیا تو مخرج میشه سه رادیکال دو، هشت به روی سه رادیکال دو، فاصله شده هشت به روی سه رادیکال دو. ببینیم مساحت داریم یا نداریم، اگر فاصله بشه هشت به روی سه رادیکال دو مساحت میشه یک ضرب ضرب در خودش، یعنی اینو به توان دو برسون، این فاصله ضرب در خودش، این ضرب در خودش، هشت هشتا شصت و چهار تا، سه سه تا نه تا، رادیکال دو به توان دو هم دو، دو با 64 ساده میشه، میشه 32 نهم. ببین من تا آخر دارم برات میرم، اینم 32 نهم من، جفتش درست بودا. ببین خیلی سوال قشنگی بود، خیلی سوال قشنگی بود. خط یه بار دیگه از اول میگیم، از اول میگیم، خط شیبش برابر است با همون مشتق ماست، ضریب x به ضریب y منفی. ببین قدم به قدم بریم، خط که شیبش بلد، فاصله دو خط موازی هم که بلدیم، سی منهای سپریم به روی رادیکال آ دو علاوه ب دو. حالا چون این دو خط قرار موازی باشن، دو خط موازی، پس باید شیب این با شیب این برابر باشه. شیب شد منفیه ضریب ایکس به ضریب ایگری، شیب شد منفیه ضریب ایکس به ضریب ایگری. این دوتا که باید با هم برابر باشن، رفتیم بازی کردیم، امو به دست آوردیم، دو تا ام به دست اومد، یه بار امو سه، یه بار امو منفی دو گذاشتیم، امو سه گذاشتیم، معادله خطوط رو نوشتیم، امو سه گذاشتیم نوشتیم، امو منفی دو هم گذاشتیم نوشتیم. اینجا دو خط موازی همن دیگه، ظاهرم موازی همن، فاصله دو خط موازی سی منهای سپریم، کدوم سی کدوم سپریم فرقی نمیگه چون قدر مطلقه، بروی رادیکال آ دو برابر ب دو. فاصله رو که حساب کردیم، فاصله ضرب در خودش میشه مساحت مربع، درسته تو گزینه ها نبود. بیایم اینجا امو منفی دو میذاریم، امو منفی دو بازم نوشتیم، اینجا چون باید ضریب x و y یکی باشه همه رو با هم یکسان کردیم. بله کاملا میشه یک نقطه از خط رو برداری، اصلا فرموله هم همینطوری ثابت شده، این فرمولا همینطوری ثابت شده، یک نقطه از خط رو گذاشت برداشتیم، حالا تصادفی فاصله اون نقطه تا خط رو حساب کردیم، اتفاقا این از همین رابطه به دست اومده، از همین رابطه. بله سوال سختی نبود ولی زمانگیر، زمانبر بود، وقت گیر بود. بریم سراغ سوال شماره 7. سوال 7 سوال سنجش بوده. معادله دایره، خیلی سوال قشنگیه. سوال شماره 7، معادله دایره‌ای به شعاع 13. خوب گوش کنید، بریم قشنگ دقت کنیم. این یه دایره، این یه دایره، معادله دایره‌ای شعاع 13 آر 13. خب تا اینجا مرکز روی این خط هست، یعنی اگر طول مرکز آلفا بذاریم، آلفا به علاوه یک میشه عرض مرکز. ببین قدم به قدم بریم جلو، معادله دایره مرکز روی این خطه، شعاع دایره هم 13، مرکز گفته در نهایه اوله، پس چون مرکز در نهایه اوله، در نهایه اول، پس طول مرکز حتما باید مثبت باشه، طول مرکز، چون نهایه اول هر نقطه روی
ناحیه اول طولش مثبت دیگه. خب تا اینجا درست. خوتری به طول 24 از این خط جدا کرده. خب خوب گوش کنید. یه خط داریم. یه خط داریم. این خط. خوب گوش کنید. این خط. معادلش اینه. خیلی زشته. همه رو ضرب در 4 کنیم قشنگ بشه. همه رو ضرب در 4 کنیم معادله خط قشنگ بشه. ضرب در 4 کنیم. ضرب در 4 کنیم منفی 6. بیاد اونور. ضرب در 4 کن. 4 با 2 میره 2 هفته 14 تا. بیاد اینور. اینم خطه. قشنگتر شد دیگه. همه رو ضرب در 4 کردیم قشنگ شد. دایره من و این خطه همدیگر رو قطع کردن. طول وتر شده چی بچه ها؟ 24. طول وتر 24. طول وتر MN 24. این چیزی که بهتون میگم بارها بارها در کنکور اومده. بارها در کنکور اومده. چیزی که میخوام بهتون بگم. شما بیایید مراحل زیرو برید. فاصله نقطه که مرکز باشه. از این خط خیلی مهمه. فاصله نقطه از این خط. طول وتر 24. طول وتر 24. پس نصفش میشه 12. خوب گوش کنید. نصفش میشه 12. این نقطه به این نقطه به هم وصل بشه. این میشه شعاع. شعاع رو داده بود 13. 13. شعاع 13. این مثلث رو بسیار زیاد در کنکور دیدید. این مثلث رو یه فیثاغورس بزنی از اینجا تا اینجا شعاع شده 13. یه خود من مرکز این ورتر بنویسم که قشنگتر بشه. مرکز من آلفا و آلفای علاوه 1 بود. آلفا و آلفای علاوه 1. شعاع 13. یه فیثاغورس بزنی دقیقاً این از اینجا سی هاش به دست میاد. خب بچه ها عدد فیثاغورس دیگه 12 با چی میشه 13 بچه ها؟ عدد فیثاغورس. این حتما باید چی باشه؟ 5. آقا از کجا فهمیدی؟ چی به توان 2 به علاوه 144 میشه 169؟ عدد فیثاغورس دیگه. این رابطه فیثاغورس رو نوشی 144 بره اونور میشه 25 ازش میشه 5. خب این تا اینجا. خوب گوش کنید. نتیجه فاصله نقطه از این خطه شده 5. فاصله نقطه از این خط. کدوم نقطه؟ مرکز. کدوم خط؟ این خط. جواب 5. برو معادله رو بنویس. 5 مساوی قدر مطلقه. فاصله 5. قدر مطلقه خط کسری. چی داشتیم؟ آقا چی میگفت؟ میگفت برو بنویس. خط تو بنویس. برو شروع کن بنوشتن. 4. به ایگرگ رسیدی؟ عرض نقطه رو بذار. عرض آلفا بلا به یکی دیگه. فاصله نقطه از خط، نقطه از خط، نقطه از خط. 4. به عرض رسیدی؟ آلفا بلا به یک. برو جلو ادامه بده. 3. به ایکس رسیدی؟ آلفا. به ایکس رسیدی؟ آلفا. نیس. ادامه بده. بلا به 14. به روی رادیکال. ضریب ایگرگ به توان 2. ضریب ایکس به توان 2. فاصله نقطه از خط. 9 16 5 25 جزش میشه 5. 9 16 25 جزش 5. 5 5 تا 25 تا مساوی قدر مطلقه. 4 آلفا و 3 آلفا 7 آلفا. 4 و 14 میشه 18. قدر مطلقه تو ببر. دو حالت داری. یا 8 7 آلفا به علاوه 18 مساوی 25، یا 7 آلفا به علاوه 18 مساوی منفی 25. از اینجا آلفا به دست میاد 1. از اینجا آلفا به دست میاد منفی 25. منفی 18 تقسیم بر 7. منفی 18 رفت. خب این نمیتونم اینو بپذیرم. چرا؟ چون آلفا در نهایه اوله. در نهایه اول طول مثبته. نه اینکه این غلط باشه. در نهایه اول نیست. فقط همین. در نهایه اول نیست. طول مثبت. چار یکی چار تا. چار با چارده میشه 18 دیگه.
حالا مرکز ما طول شد یک. طول شد یک. عرض میشه چی؟ یک و آلفا شد یک. یک و یک میشه دو. شعاع ما خودش داده 13. شعاع که دست من نیست، خودش داده 13. از اولم داده بود 13. شعاع 13. حالا معادله دایره چگونه نوشته میشه؟ حالا دیگه الان میتونیم رد گزینه کنیم. بچه ها ببخشید این وسط. ما که الان 30 رو به دست دادیم، 1 و 2، همین الان میتونیم رد گزینه کنیم کدوم 1 و 2 ها. این بحث رد گزینه کنار. چون همین الان میتونیم. معادله دایره وقتی مرکز رو داری میشه x منهای آلفا 2 به علاوه y منهای بتا 2 مساوی r به توان 2. این شد معادله دایره. تو خلاصه بهت دادم. معادله دایره x منهای آلفا 2 y منهای بتا 2 مساوی r 2. x منهای آلفا به توان 2 y منهای بتا به توان 2 مساوی r به توان 2. این تو گزینه‌ها نیست، بازش کن. بازش کن، اینم بازش کن. مساوی 169. گفتم میتونی همین الان رد گزینه کنی. حالا منظم بنویس. x2 به علاوه y2 منظم بنویس. x و y2 منهای 2x دارم منظم می‌نویسم. منهای 2 4y. منهای 4y. خب 1 4 5، 5 به اونور میشه 164. x2 y2 منهای 2x منهای 4y 164. بله گزینه 1. x و y 2x. گفتم میتونستی مثلا مرکز به دست اومده الان رد گزینه کنی. خودش گفته ناحیه اوله. گفته در ناحیه اول مرکز روی این خط در ناحیه اول. مرکز خودش گفته ناحیه اول دیگه. من چیکار کنم دیگه؟ خودش از اول گفته. بله بچه‌ها گوش کردید عزیز دل من. من اومدم چیکار کردم؟ میتونستیم مثلا بیایم دونه دونه گزینه‌ها رو انتخاب کنیم، بگیم فاصله کدوم نقطه تا این خط برابر است ما مثلا 13. خب این کار منطقی نیست. شانس نداشته باشیم گزینه 4 یه دفعه درست در میاد. سوال حل کنیم. سوال ریاضی بلد باشیم. ریاضی بلد باشیم. سوال شماره 8. سوال 8 رو نگاه کنید. سوال 8. اگر گفته بود ناحیه دوم، خب اونو میپذیرفتیم دیگه، فدات شد. اگر میگفت طول مرکز در ناحیه دوم، یکی رو میپذیرفتیم. خب اون که غلطه، پس این درسته. قربونت برم. سوال 8. یه نقطه دارم. خوب نگاه بالا، خوب نگاه بالا، قشنگ گوش کنید. یه نقطه دارم 5 و منفی 6. این سوال برای دوره ما بوده. این سوال برای دوره ما 30 سال قبل. بچه ها من کنکورهای گذشته رو که نگاه می کردم، خیلی از سوالات کنکور از زمان ما احیا شده، انگار زیرخاکیه. خوب گوش کنید، امروز دو نمونه از این زیرخاکی ها رو برات میخوام نشون بدم. نگاه کنید، یه نقطه داریم 5 و منفی 6. دو مماس بر دایره رسم شده. یه نقطه داریم 5 و منفی 6. از این نقطه دو مماس رسم کردیم. چی میخواد؟ زاویه بین دو مماس رو میخواد. اگر من نمونه شو حل نکرده باشه که سر کنکور کلا میذارم کنار، یعنی چی زاویه بین دو تا مماس؟ ببین من چطور برات حل میکنم. با یه سواد ابتدایی من اینو حل میکنم. نگاه کنید، با یه سواد ابتدایی. خب مرکز ما، اول دایره رو قشنگ بنویس. x2 معادله دایره رو قشنگ بنویس. y2 به علاوه 2x منهای 4y 20 هم بیار این ور مساوی 3. همه رو یک طرف آوردی. 2x منهای 4y منهای 20 مساوی 3. خوب گوش کن. مرکز ما طولش ضریب x تقسیم بر 2، یه منفی بذار پشتش. عرضش ضریب y تقسیم بر 2، یه منفی بذار پشتش. یه مقدار رشد کنیم ذهنی میتونیم بگیم. شعاعش این طول به توان 2، این عرض به توان 2، این طول به توان 2، منهای سی، منهای سی، منهای سی.
25 5. پس شعاع دایره 5. شعاع دایره 5. مرکز دایره منفی 1 و 2. مرکز دایره منفی 1 و 2. مرکز دایره منفی 1 و 2. خب تا اینجا درست؟ بریم فاصله، خوب گوش کنید، هممون بلدیم، فاصله این دو نقطه رو هم به دست بیاریم. این دو نقطه، فاصله این دو نقطه. آقا چگونه میشه فاصله دو نقطه رو به دست آورد؟ امروز بهتون گفتیم، راهنمایی هم خوندید. فاصله نقطه آ به مختصات 5 و منفی 6 از مرکز به مختصات منفی 1 و 2. فاصله دو، این پاره خط آبیه، فاصله دو نقطه آسی میشه رادیکال طول این، منهای طول این به توان 2، عرض این، منهای عرض این به توان، طول منهای طول این به توان 2، عرض این میشه رادیکال 6 به توان 2 منفی 6 منفی 2 منفی 8 به توان 2 64 میشه 10. 100 میشه 10. پس اینم شد 10، اینم شد 10، اینم 5. تمام. چطور تمام آقا؟ این زاویه، این مثلث قائم الزاویه است دیگه. خودمون عمود رسم کردیم. خب این عمود رسم کردیم، شعاع هم هستش دیگه. این زاویه تتا باشه. سینوس تتا میشه نسبته. ضلع مقابل 5 در این مثلث قائم الزاویه. سینوس تتا ضلع مقابل 5 به وتر 10 میشه 1/2. سینوس تتا ضلع مقابل به وتر، ضلع مقابل به وتر در مثلث قائم الزاویه. پس تتا به دست میاد 30 درجه، چون سینوس 30 درجه میشه 1/2. ولی تو 60 درجه رو باید بزنی. چرا؟ چون نصف کردیم. چرا سینوس رفتیم؟ چون ضلع مقابل به وتر رو داشتیم. اینو داشتیم، اینو داشتیم، خب سینوس رفتیم. اگر می‌خواستیم بریم کوسینوس، بعد یه بار با فیثاغورس اینو به دست می‌آوردیم، حالا می‌گفتیم ضلع مجابه به وتر، چه کاریه؟ سینوس چون مقابلش رو داشتیم، وتر هم داشتیم. مقابلش 5، وترش هم که 10. چون از سینوس راحت‌ترین حالت مقابل به وتر. خب الان تتا شد 30 درجه، ولی شما 30 رو بعد بزنی. شما باید 60 رو بزنید، چون نصفش شد تتا، دو تتا رو میخواید. آره بستگی به داده ها داره. الان من اینو دارم، اینو دارم، خب سینوس میرم، اینو دارم، اینو. حالا مثلا اگه اینو داشتم، از اینجا تا اینجا رو داشتم، خب میشد ضلع مجاور به وتر، خب میرفتم کوسینوس. هرچی که، آره مریم جان، هرچی داده های مثلا الان داری، خب از هم استفاده میکنیم. پس زاویه بین دو مماس چقدر سوال قشنگیه. این چقدر سوال قشنگیه. شعاع چرا یک شد؟ شعاع اینه دیگه، شعاع یک نشد، شعاع 5 شد. شعاع 5. شعاع 5. ببین این به توان 2 1، این به توان 2 4 منهای شعاع 5. خب بریم سراغ سوال شماره 9. بازم داستان مرکز و وتر و فلان. سال 9 کنکور ریاضی بوده، کنکور ریاضی 99. سال 9 بچه، سال 9 یکی از کنکورهای مهم بوده، خوب گوش کنید، یکی از سوالهای خیلی قشنگ. سال 9 دایرهی به مرکز 1-3، خوب چشما باز، قشنگ گوش کنید. اگر دانش آموزی این سوال خوب بفهمه به خودش احسن بگه. سوال کنکور رشته ریاضی رو دارم برات حل میکنم. سوال کنکورش ریاضی، دایره به مرکز 1-3، بیایم اینجا، مرکز 1-3، ما این مرکز، قشنگ با من باش، با من باش، مرکز، خط راست فلان، کدوم خط؟ 5x به علاوه 12y منهای 15 مساوی 0، همه یک طرف، همه یک طرف، 5x برای 12y. خب اینم خط، اینم خطه. ببین برو معادله خط رو داده دیگه، معادله خط رو دوباره نمی نویسم دیگه، این خط هست دیگه، معادله خط. برو بی برو بر... برو برگرد، قطعا نقطه تا خط رو به دست بیار، فاصله نقطه از خط رو به دست بیار، حتما به دردت میخوره. کدوم نقطه؟ مرکز. کدوم خط؟ این خط. این فاصله رو میتونم، بله امروز بار چهارم پنجمه دارم، تو هر تست استفاده میکنم، برم فاصله نقطه از خط.
دی مساوی قدر مطلقه. کنکور ریاضی 5 رو بنویس، به x رسیدی 1 رو بذار، به y رسیدی 3 رو بذار، 12 تا 3 تا به روی رادیکال. ضریب x به توان 2، ضریب y به توان 2، 144 25 169 جذرش میشه 13. 5 رو منهای 15 کنم میشه منفی 10، میشه 26. 26 به روی 13 میشه 2. این شد 2. دو فاصله نقطه از خط. خب وتر جدا کرده، وتر خط اومده از دایره، وتر جدا کرده، این خط اومده از وتر جدا کرده. طول وتر دو رادیکال 21، دو رادیکال 21 طول وتر. مثلا وتر ام ان دو رادیکال 21 ام ان. پس به نظر تو از اینجا تا اینجا چی میشه؟ رادیکال 21. اینو من نمیگم، اینو خود سوال گفته، گفته طول وتر دو رادیکال 21. طول پس نصفش میشه رادیکال 21. بلده یه کار باشید سریع انقلابی تون سریع میرید شعاع دایره رو به دست میاری. فاصله نقطه تا هر نقطه ای از محیط دایره میشه شعاع دایره، فاصله مرکز این میشه شعاع دایره. از طریق فیثاغورس سریع برو انقلابی شعاع رو به دست بیار. سریع خب شعاع چگونه به دست میاد؟ این به توان 2 4، این به توان 2 21 مساوی آر به توان 2. اعدادم روندن 25 آر میشه 5، اینم 5. گفته معادله دایره تو حالا بنویس. چشم. معادله دایره. معادله دایره تو بنویس. چشم. مرکز ما 1 3. شعاع ما 5. ببین آروم آروم معادله دایره رو دارم می‌نویسم. معادله دایره. x منهای آلفا به توان 2 به علاوه y منهای بتا به توان 2 مساوی r به توان 2. کدوم گزینه میشه؟ میخندن به ما، میگم چرا؟ میگه مثلا اینو نخواستم. پس چی میخواد؟ میگه این دایره محور x ها، محور x ها یعنی محور x ها، محور x ها یعنی این خط، این محور x ها، این محور چیه بچه ها؟ x ها. هر نقطه رو محور x ها چی صفره بچه ها؟ عرضش صفره. هر نقطه‌ای رو محور x ها، این محور x هاست، هر نقطه‌ای رو محور x ها عرضش صفره. میگه برو ببین عرض صفر باشه طولا چی میشه؟ y رو بذار صفر، عرض رو بذار صفر، y رو بذارم صفر میشه x منهای 1 به توان 2، y صفر باشه میشه 9 مساوی 25، y صفر باشه منفی 3 به توان 2. از اینجا x منهای 1 به توان 2 مساویه 25، 9 برون من میشه 16. پس x منهای 1 یا 4 یا منفی 4. از اینجا x به دست میاد 5، از اینجا x به دست میاد منفی 3. منفی 1 برون من میشه منفی 3. خب پس در دو نقطه قطع کرده، منفی 3 و چی بچه ها؟ 5. منفی 3 و 5. گفته از منفی 3 تا 5 چند تا فاصله داریم؟ بچه ها از منفی 3 تا 5 چند تا فاصله داریم؟ 8 تا دیگه. از منفی 3 تا 5 8 تا. ببین چقدر سوال زیباییه. یه دایره دارم، آرس. ببینید بچه ها خیلی راحت، این شکل خیلی مهمه، چندین بار تو امتحانای کنکور اومده این شکله، این شکله فاصله نقطه از خط شعاع، این مثلث زیاد استفاده شده، این مثلث خیلی مثلث مهمیه، این مثلث رو حتما حتما به خاطر داشته باشی. خب بریم سراغ بچه ها سوال بعدی. دو دایره به این معادلات نسبت به هم چگونه هستن؟
اگر شما جزوه خلاصه منو دارید الان کنار خودتون داشته باشید که رابطه و نسبت دو دایره نسبت به هم راحت بتونیم چیکار کنیم بچه‌ها با هم بخونیم. خب دو دایره نسبت این دایره و این دایره نسبت به هم چه وضعیتی دارن؟ خوب گوش کنید، خوب گوش کنید بچه‌ها، من اینو حل میکنم. از اون سوالایی بوده که زمان ما هم می اومده، الانم میاد. پرتکرارترین قسمت دایره همیناست. دو دایره نسبت به هم چگونه هستن؟ قربونتون برم. بریم سراغ مرکز این دایره. مرکز این دایره چی میشه؟ ضریب x. حالا دیگه ذهنی بگیم. ضریب x تقسیم بر 2 6 تقسیم بر 2 3. یه منفی بذار پشتش. ضریب y تقسیم بر 2 یه منفی بذار پشتش. حالا شعاع دایره چی میشه؟ این طول به توان 2، این عرض به توان 2 منهای 3. 3 ما صفر دیگه. هیچی دیگه، منهای 0 بنویسیم دیگه. خب جواب میشه 9 16 25 میشه 5. این برو سراغ دایره پایینی. مرکز ما دایره پایینی. ضریب x منفی 4 تقسیم بر 2 کن یه منفی بذار پشتش میشه 2. ضریب y 6 تقسیم بر 2 کن یه منفی بذار پشتش منفی 3. خب این خیلی راحت داریم مرکز رو به دست میاریم. بریم سراغ شعاع. شعاعش چی میشه؟ یه شعاع دایره دیگه است، آر پریم. طوله به توان 2 4، عرضه به توان 2 9، منهای 3 منهای 3 منهای 12. 9 و 4 13، منهای 12 1، پس شعاع شد 1. پس مرکز و شعاع دو دایره رو نوشتم. حالا بریم فاصله دو مرکز. فاصله دو مرکز ببین، اینا همه در حتما همه همکارا بهتون اینا رو گفتن در طول سال. ما داریم با مثال دوره میکنیم. سال قلم چی بوده؟ فاصله دو مرکز. فاصله دو مرکز میشه رادیکال طول این، منهای طول این به توان منفی 3 منفی 2 منفی 5 به توان 2 25. عرض این من منفی 4 منفی منفی 3 به توان 2 1 میشه رادیکال 26. پس سه تا پارامتر طولی دارید. شعاع یکی 5، شعاع دیگری 1، فاصله بین دو مرکز، فاصله بین دو مرکز شده رادیکال 26. حالا بیایم رد گزینه کنیم. گزینه یک گفته دو دایره مماس بیرونن. بچه‌ها مماس بیرون یعنی این، مماس بیرون این، این مماس بیرونن، یعنی از خارج ما هم مماسه. یه بچه دوم ابتدایی اینو میفهمه که لابد فاصله این تا این یعنی شعاع یکی و شعاع دیگری، این شعاع تا این شعاع جمعش میشه دی، یعنی دی که فاصله دو مرکزه، دی که فاصله دو مرکزه میشه آر و آر پریم. بریم ببینیم واقعا دی برابر آر به علاوه آر پریمه. اگه بخواد مماس خارج باشه بعد دی برابر آر برای آر پریم باشه. دی چیه؟ فاصله دو مرکز رادیکال 26، شعاع یکی 5، شعاع دیگری 1. خب یکی 6 یکی 5 خورده ای، رادیکال 25، رادیکال 25 میشه 5 5 خورده ای. خب این با هم برابر نیست. پس دو دایره قطعاً مماس بیرون نیستن. بریم ببینیم متخارجن. متخارج یعنی چی؟ یعنی یکی خارج دیگری. متخارج یعنی خارج دیگری. در دایره های متخارج بچه ها داستان اینه، خیلی قشنگه، من دارم یه بار دیگه میگم. در دایره های متخارج این یه دایره، اینم یه دایره، این یه مرکز، اینم یه مرکز. بچه ها در دایره های متخارج فاصله دو مرکز حتی از آر به علاوه آر پریم بیشتره، فاصله گرفته. یعنی دی حتی از آر به علاوه آر پریم هم بیشتره اون فاصله. خب فدادشم، دی که 5 خورده ای بود
رادیکال 26 5 خورده ای. آیا 5 خورده ای بزرگتر از 5 به علاوه 1؟ یعنی 5 خورده ای از 6 بزرگتره؟ میگیم نه. پس هیچ موقع اینم غلط. پس دارم قشنگ توضیح میدم. مماس درون یعنی چی؟ برعکس مماس درون. من اینا رو به جهت به بهانه اینکه تمام اینا رو درست بگم دارم میگم، اینا رو از اول دارم با رد گزینه، یعنی جواب درست رو نمیگم، جواب غلط رو دارم میگم، میخوام چون توضیح بدم. بچه ها نترسن. مماس درون یعنی این، یعنی یکی درون دیگری مماس شده. خب الان نگاه کنید، فاصله دو مرکز میشه این، فاصله دو مرکز. یکی از شعاها اینه، یکی از شعاها اینه، شعاع دیگه هم اینه. پس بچه ها این فاصله، این فاصله، این فاصله دیتا سپریم، این فاصله میشه آر منهای آر پریم، یعنی دی مساویه آر منهای آر پریم، یعنی این قطعه میشه آر شعای بزرگه منهای شعای کوچیکه میشه. خب دی چی بود؟ پنج خورده ای. دی رادیکال 26 پنج خورده ای. آیا برابر پنج منهای یکه؟ پنج منهای یکه. خب چهار برابر اینم نه. پس دیدید بچه ها، من میخواستم به بهانه این که تمام گزینه‌ها رو توضیح بدم یک بار غلط‌ها رو امتحان کردم. خب این نه. متقاطع چیه؟ حالتی است بین مماس داخل و مماس خارج. متقاطع اینطوریه، متقاطع بچه‌های من، متقاطع اینطوریه، همدیگر رو قطع کردن، سی سپریم. اون موقع فاصله دو مرکز از مماس خارج حتما کوچیکتره، چون انقدر فاصله بیشتر نیستش که بشه مماس خارج، انقدر هم کمتر نیست بشه مماس داخل، یعنی انقدر کم نشده بشه مماس داخل، انقدر هم زیاد نشده بشه مماس خارج. بینابینه میگه متقاطع. من کامل توضیح دادم دیگه، یعنی یک بار از اول توضیح دادم، قربونتون برم. من بریم سراغ بچه ها. وای سال 11، سال 11 وای که چقدر معرکه است. سال 11 M مساویه X مساویه سینوس آلفا به علاوه رادیکال سک و سینوس آلفا، Y مساویه یک دفعه این تو کنکور بیاد دادم لذت ببره، رادیکال سه سینوس آلفا منهای کوسینوس آلفا. خوب گوش کنید. سال 72 شکل فریبا، شکل حاصل از تقاطع دو دایره متقاطع میشه یه خط، که سوال کنکور 1400 بود. برگردیم عقب، بیایم اینجا. در کنکور 1400، در کنکور 1400، در کنکور 1400 دو تا دایره که همدیگر رو قطع کنن یه خطیه، 1400 دارم میگم و یه خطیه که در اینجا همدیگر رو قطع کردن به هم وصل، بهش میگم وتر. تو این خط هم وتر این دایره است، هم وتر اون دایره است، بهش میگم وتر مشترک، وتر مشترک. حالا من معادله این خط رو چگونه به دست بیارم؟ معادله وتر مشترک تست کنکور 1400 میدونی چجوری به دست بیار؟ دو دایره رو قطع بده. آقا من چجوری قطع بدم؟ مثل دوران راهنمایی شما قطع بدی. چجوری؟ همه رو در یک منفی ضرب کنی، یا بالا یا پایین همه رو در یک منفی ضرب، مثلا بالا در یک منفی ضرب کنی، در یک منفی ضرب کنی میشه منفی x2 در بالا، منفی y2 در بالا، منفی 6x در بالا، منفی 8y مساوی 0. حالا قطع بدید، این با این میره، این با این میره، منفی 4x منفی 6x میشه منفی 10x، 6y منهای 8y منهای 2y به علاوه 12، این 12 مساوی 0. اینم شد معادله خط، خط وتر مشترک، وتر مشترک. پس وقتی وتر مشترک رو خواستن دو دایره رو قطع بدید، مثل دوران راهنمایی. من سوال تو فریبا میتونی توی تلگرام از من بپرسی،
چون الان سواله، چون من متوجه نمیشم شکل اون سوالی که تو ذهنته، بپرس. آیدی منو دارید دیگه، حتما سوالتو بپرس، من جواب میدم. قربونت برم، چون سوالتو سطح مشترک و آره، از من بپرس من بهت میگم. خب بریم سراغ بچه ها. بچه ها تو کانال تلگرام من حتما حتما همه بچه ها عضو باشن، حداقل تا کنکور عضو باشید. این کانال تلگرام من، حتما بچه ها عضو باشید. جزوه ها، دست نویس ها، اینا همه رو من بچه ها تا خود من، همایش من جمعه تموم میشه، یه لحظه گوش کنید، یه لحظه، همایش من جمعه تموم میشه تا خود کنکور هر روز برای شما فیلم میذارم، هر روز فیلم های آموزشی میذارم، هر روز فیلم های تست میذارم تا خود کنکور. بله، کانال منو اگه دقت کنید، کانال تبلیغی نیستش، کانال کاملا علمیه. تا روز کنکور من این کار رو انجام میدم و برای بچه های سال بعد از ابتدا. آره عزیز من، بریم بچه سراغ سال شماره 11. داشتم میگفتم، قربونتون برم، بعد سال سالی که الان میخوام 11 حل کنم، این خاطر است. سال 72 72 1372 یعنی چیزی بوده 30 سال پیش. قربونتون برم، 30 سال پیش، رشته تجربی، رشته تجربی. اون موقع کنکور ما دو مرحله بود، زمان کنکور خودمون دو مرحله بود کنکور. یکی از سوالات کنکور اون موقع این سوال، یک دفعه بچه ها گرخیدن سر جلسه، گفتم اون موقع هم این سوالای کنکور می اومد، ولی یکی دو تا سه تا، نه اینکه مثلا 30 تا یه دفعه اینطوری باشه و خدا کنه امسال بیاد. گفته معادله این متغیر رو بنویس. خب بچه ها گرخیده بودن، معادله متغیر. خب اگر من این کارو قبلا در غیر از کنکور انجام نداده باشم، بچه ها سر کنکور به ذهنم نمیرسه. بچه ها دو طرف تساوی رو به توان دو برسونید، به توان دو، جمله اول به توان دو. آقا چرا به توان دو؟ بهتون میگم، جمله دوم به توان دو، به علاوه دو برابر جمله اول در جمله دوم، جمله اول در جمله دوم. پایینی هم به توان دو برسونید، ایگرگ به توان دو، جمله اول به توان دو، جمله دوم به توان دو، منهای دو برابر جمله اول در جمله دوم. با هم جمع کنیم، با هم جمع x دو بلوه ایگرگ دو، با هم جمع کنیم. سینوس دو، سه تا سینوس دو، سه تا کوسینوس دو، کوسینوس دو، اینم چون مثبته، اینم چون منفیه، با هم میرن. از چهار فاکتور بگیرید، اوه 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 اوه، سینوس دو علاوه کوسینوس دو میشه یک. اصلا به این علت به توان دو رسوندیم، چون من میدونم سینوس دو علاوه کوسینوس دو میشه یک، به توان دو رسوندم. چون من میدونم سینوس دو علاوه کوسینوس دو میشه یک، به توان دو رسوندم. حالا این چه معادله ایه؟ معادله یک دایره است. مگر اینطوری نبود x منهای 0 به توان 2، انگار x منهای 0 به توان 2 شده x2، به علاوه y منهای 0 به توان 2 مساوی چی بچه ها؟ r به توان 2. مثل اینه دیگه بچه ها، یادتونه حالا r به توان 2 شده 4، مثل این میمونه دیگه. پس در این دایره مرکزت چیه؟ 0 و 0، 0 و 0، مرکزت 0 و 0، r2 شده 4، پس شعای من میشه 2، پس شعای من میشه آر به توان دو شده 4، پس آر میشه 2، پس دایره است به شعاع 2. به توان 2 رسوندم. چرا؟ چون میدونم سینوس دو علاوه کوسینوس دو میشه 1، میدونم سینوس دو. کنکور سال 72،
بچه ها در بیزی ضریب ایکس دو و ایگرگ دو متفاوته، مثلا این پنج این چاره در بیزی، این که نشده همچین چیزی. محمد رضا در بیزی ضریب ایکس دو و ایگرگ دو متفاوته. سال 12 وای اینو نگاه کن، معادله دایره به شعای سه رادیکال دو، به شعای سه رادیکال دو، معادله دایره به شعای سه رادیکال دو، مماس و نیمساز ناحیه اول و نیمساز ناحیه دوم، شعای سه رادیکال دو، مماس و نیمساز ناحیه اول دو. من این شکل رو کشیدم، خوب گوش کنید، شکل رو نگاه کنید. آره فاطمه بس شبیهش رو دیده باشی، این خطه نیمساز ناحیه اوله، نیمساز ناحیه اوله، این خط هم نیمساز ناحیه دومه. یه دایره مماس هم بر این خط هم بر این خطه، یه دایره مماس هم بر این خط هم بر این خطه. معادله چون این دایره رو می‌خوایم، شعاعش هم داده سه رادیکال دو، شعاعش سه رادیکال دو داده. سه رادیکال دو. ببین مراحل رو نگاه کن، مراحل. من یقین دارم، من یقین دارم که این نقطه، نقطه ایست طولش صفره، چون بر هر دو خط مماسه این وسط افتاده، طولش صفره، یقین دارم طوله، ولی عرضش رو نمیدونم چیه، از اینجا تا اینجا رو نمیدونم چیه، ولی میدونم بازم بار چندم فاصله نقطه از خط تو بلدم. چی آقا فاصله نقطه از خط؟ سه رادیکال دو. کدوم نقطه؟ مرکز. کدوم خط؟ ایگرگ منهای ایکس مساویه صفر. فاصله این نقطه از خط کدوم نقطه؟ مرکز. من طولش صفره، عرضش رو بلد نیستم، صفر و بتا، صفر و بتا، عرضش رو ندارم. مرکز صفر و بتا، فاصله سه رادیکال دو. بنویس فاصله مساوی است با قدر مطلقه خط کسری. خط تو بنویس، شروع کن به خط نوشتن. خط به ایگرگ رسیدی، بتا رو بذار، ادامه بده. به طول رسیدی، صفر رو بذار به روی رادیکال. ضریب ایگرگ به توان دو یک، ضریب ایکس به توان دو یک، ضریب ایگرگ یک به توان دو، ضریب ایکس منفی یک به توان دو یک. رادیکال دو در رادیکال این ضرب کن، رادیکال دو در رادیکال دو، دو دو سه تا شش تا، شش مساوی قدر مطلق بتا. از اینجا دو تا بتا به دست میاد، ولی بچه ها بتا حتما مثبته دیگه، نگاه کنید بتا مثبته، از اینجا تا اینجا مثبته دیگه، پس بتا به دست میاد 6 دیگه، منفی 6 رو حساب نمی‌کنیم. پس مرکز من شد 0 و 6. شعاع هم که خودش داده بود 3 رادیکال 2. حالا معادله دایره رو می‌نویسی. x منهای آلفا به توان 2 به علاوه y منهای بتا به توان 2 مساوی آر به توان دو. این به توان دو میشه 9 دوتا 18. البته میتونیم الان رد گزینه ها کنیم، حالا دیگه حالا داریم حل میکنیم دیگه. ایکس دو به علاوه به توان دو برسون ایگرگ دو منهای 12 ایگرگ به علاوه 36 مساوی 18 به توان دو رسونیم. حالا منظمتر ایکس دو به علاوه ایگرگ دو منهای 12 ایگرگ 18 بیاد این بر میشه مثبت 18 مساوی 0. 18 بیاد این بر با 36 جمع میشه. این یه روش، یه روش گفتم فاصله نقطه از خط، یه روش گفتم فاصله نقطه از خط. رد گزینه مثلا الان شده 0 و 6، گزینه 0 و 6، 0 و 6. مثلا نگاه کن الان طول 0، مثلا اینجا طول ضریب x تقسیم بر 2 یه منفی بذار پشتش میشه 6، طول 6 درسته که طول بعد بشه چی بچه ها؟ 0. همین الان مثلا گزینه 4 قطعا غلطه، همینطوری رد گزینه میکنی، مثلا این گزینه 2 هم قطعا غلطه. چرا؟
چون طول صفره. الان طول ضریب x تقسیم بر دو، یه منفی بذارم پشتش، این قطعا غلطه، اینم قطعا غلطه، میمونه این دوتا. متوجه شدید؟ این میشه مثلا رد گزینه. بچه ها یه روش دیگه هم هستش، اینم بهتون بگم هندسیه. همین سوال رو نگاه کنید، این زاویه حتما 45 درجه است. چرا 45 درجه است؟ چون نیم سازه دیگه، y مساوی x، این زاویه 45 درجه است. چون این 90 درجه است، اینم حتما میشه 45 درجه. خب اگر این بشه 45، این بشه 45، این ساق با این ساق برابره. خب این شعاع دایره است، سه رادیکال 2، اینم سه رادیکال 2، یه فیثاغورس میری این به دست میاد. پس اینم روش هندسیش، این با این برابره. چرا؟ چون 45 45، مثلث هم قائم الزاویه است هم متساوی الساقین. این شعاع سه رادیکال 2، اینم سه رادیکال 2، یه فیثاغورس برید این به دست میاد. اینم روش هندسیش، اونم قشنگه، اینم قشنگه دیگه. نه نه امیر حسین ندارم، معادله بیزی ندارم. سوال 13 رو حل میکنم استراحت میکنیم. سوال 13 رو حل کنم بریم استراحت میکنیم. سوال 13 بچه‌ها، سوال شماره 13 حل بشه میریم استراحت میکنیم. فاصله نقطه متحرک M از نقطه 6 و 0 دو برابره، این دو سه بار تو کنکور اومده، فاصله نقطه متحرک M از نقطه B، فاصله M از A، فاصله نقطه M از A دو برابره فاصله، از همینو بنویس، MA بنویس، MA دو برابر MB، همینو بنویس، MA دو برابر MB، همونی که گفته من نوشتم، M از A دو برابر M از B. حالا بنویس فاصله دو نقطه از هم چگونه به دست میاد. M تا A، راهنمایی M تا A، X منهای 6 به توان 2 به علاوه Y منهای 0 به توان 2 مساوی دو برابره M تا B. بنویس M تا B، X منهای 0 به توان 2، ما کنار همین بچه ایگره منهای 3 به توان 2، اصلا نمی ترسیم. دو طرف رو به توان 2 برسونیم، ولی حواست باشه به توان 2 برسونیم میشه 4، به توان 2 برسون. X2 با تا آخر دارم برات میرم، ول نمی کنم وسط کار، این به توان 2 میشه 4، رادیکال رو بردار، به توان 2 X2 4X2، این به توان 2 میشه 4، 4 در تمام اینا ضرب میشه، Y2 دو برابر این در این، 2 3 تا 6 دار، نه قراره در 4 هم ضرب بشه، این 4 به توان 2 برسه، این به توان 2 9، منفی 3 به توان 2 9، در 4 در 4 این به توان 2 رسید، گفتم حواسم باشه 4 9 تا 36 دار، اشتباه محاسباتی نکنم. همین آقا به توان 2 برسون، Y2 4Y2، چون به توان 2 برسه میشه 4، دو برابر این در این، 2 3 تا 6 تا 6 4 تا 24 تا، اشتباه محاسبه نداشته باشید. همین حالا بیایم اینجا، X2 4X2 اونور 3X2 بهت میده، Y2 4Y2 اینور 3Y2 بهت میده. ببین 12X بیاد اینور، خب منهای 24Y هم بنویسیم، یه 36 هم با 36 کلن میره میشه 3، 36 هم با 36 در، همه رو بر 3 باریکلا تقسیم کن، باریکلا چون میخوام ضریب x و y2 یکی بشه، همه رو بر 3 تقسیم کن، آفرین آفرین، تقسیم بر 3، تقسیم بر 3، اونم که تقسیم بر 3، مرکز ما ضریب x تقسیم بر 2 یه منفی بذار پشتش، ضریب y تقسیم بر 2 یه منفی بذار پشتش، شعاع ما طول به دست آمده به توان 2، عرض به دست آمده به توان 2، منهای 30
اینجا نمی نور میفته اونجا نمیبینم. دو رادیکال پنج. شعاع ما دو رادیکال پنج. ببین همونی که گفتم نوشتم. فاصله ام از آ دو برابر فاصله ام از ب است. همینو نوشتم. فقط نباید اجتماع محاسبه این دو به توان دو برسه میشه چهار. حواسم باشه. اجتماع محاسباتی نکنه. همین. سال 13. اشتباه محاسباتی نداشته باشه. بچه این الان این قسمت تموم شد. قربونتون برم. بریم. برگردیم. رأس ساعت 9 اینجا باشید. رأس ساعت 9. امروز در این مقاطع رو جمع می‌کنیم. بریم ساعت 9 ببینیم همدیگر رو. فعلا خداحافظ.